زاگرس فیلم تقدیم می کند. در قسمت پیشین این مستند نگاهی داشتیم به نظریه دکتر رستگار در مورد روح. او روح را عامل اراده آزاد انسان می داند، عاملی بی‌ضابطه با کنش‌های غیر قابل پیش بینی که بر جسم و رفتارهای انسان اثر می‌گذارد. معمای روح. در قسمت دوم این مستند به ابعاد دقیق تر این نظریه خواهیم پرداخت. دکتر رستگار مغز انسان را بررسی می کند تا بیابد که روح چگونه بر رفتارهای ما اثر می گذارد. مغز انسان از 3 واحد وابسته به یکدیگر تشکیل شده است: سیستم اجرایی، سیستم فرماندهی و سیستم رابط. سیستم اجرایی بخش بزرگی از مغز را در بر می‌گیرد. وظیفه این سیستم از یک طرف دریافت پیام‌های حسی از درون و بیرون بدن و پردازش، ثبت آنها و ایجاد حافظه است و سوی دیگر برنامه ریزی و صدور فرمانهای حرکتی به ارگانها و اندامها. سیستم فرماندهی که به نام سیستم لیمبیک معروف است به فعالیت‌های دستگاه اجرایی جهت و هدف می‌دهد. سیستم لیمبیک که در واقع همان مرکز غرایز ماست، انگیزه و هیجان را در انسان برای پاسخ به محرک‌ها ایجاد می‌کند. این سیستم به صورت دائم اطلاعات پردازش شده را از سیستم اجرایی گرفته و فرمانهای خود را بدین سیستم جهت پاسخ مناسب صادر می‌کند. سومین واحد یا واحد رابط وظیفه بسیار مهمی بر عهده دارد. این واحد همان سیستم توجه ما انسان هاست که مسئولیت برقراری رابطه میان 2 سیستم اجرایی و سیستم فرماندهی را بر عهده دارد. چه خواب عجیبی بود. انگار همه در و دیوار و اشیا داشتن همزمان صدا میدادن. حقیقت اینه که توی چنین محیط پر سر و صدایی که هر کس به کاری مشغوله، هزاران تصویر و صدها صدا و 10ها بوی مختلف در اطراف من وجود داره. ولی اگه قرار باشه ذهن انسان همه این محرک‌های محیطی رو درک کنه، تمام زندگی ما به یک کابوس وحشتناک و گیج کننده تبدیل میشه که از هیچ چیز نمیتونیم سر در بیاریم. سیستم توجه مغز ما مثل یک صافی یا فیلتر عمل می کند و به ما کمک می کند تا در چنین محیط شلوغی فقط به چیزهایی که لازم داریم توجه کنیم. سیستم توجه از بین همه حرفهایی که مردم با یکدیگر می زنند فقط آنهایی را که برای ما اهمیت دارند انتخاب می کند تا ما آنها را درست درک کنیم و پاسخ دهیم. هدفمندی سیستم توجه ناشی از مدیریت سیستم فرماندهی است. در واقع سیستم فرماندهی با کنترلی هدفمند جهت خاصی به سیستم توجه می‌دهد و به این وسیله رفتار ما را در مقابل محرک‌های محیطی مشخص می‌نماید. در همه حیوانات سیستم توجه تحت کنترل سیستم فرماندهی است، اما بر اساس نظریه دکتر رستگار در انسان علاوه بر سیستم فرماندهی، روح نیز بر روی سیستم توجه کنترل دارد و رفتارهای ما را تنظیم می کند. هر کدوم از این دوتا که در رقابت پیروز بشن، سیستم توجه رو تحت کنترل خودشون میگیرن. این همون مکانیزم غلبه است که قبلا در موردش صحبت کردیم. در نتیجه می توان گفت که توجه انسان گاه تحت تاثیر غرایز است و گاه تحت تاثیر روح. به عنوان مثال، اگر انسان گرسنه باشد،
به طور ناخودآگاه به سمت بوی غذا و یا تصویر آن جذب می شود. ای داد، یادم رفته پول با خودم بیارم. پس باید به گرسنگی خودم غلبه کنم. اگر روح به هر دلیلی با سیستم فرماندهی مقابله کند، می تواند توجه فرد را به سوی دیگری معطوف کند. بدیهی است که تغییر توجه خود به خود به تغییر رفتار منجر می شود. اگر بخوام سریعتر به خونه برسم باید بیشتر گاز بدم. برای پدال گاز اتومبیل من یه فنر تعبیه شده که درست برعکس فشار پای من عمل میکنه. یعنی اگه پام رو بلند کنم پدال بالا میاد و گاز قطع میشه. پس یه جورایی میشه گفت من و اتومبیل در یک رقابت دائمی هستیم. وقتی ماشین دوست داره ثابت باشه من گاز میدم تا حرکت کنه و همینطور در سرازیری وقتی ماشین تمایل داره سرعت بگیره و به حرکت خودش ادامه بده من ترمز میگیرم. پس اگه فرض کنیم یک ماشین مغز انسانه، من نقش روح رو بازی میکنم. تا زمانی که نیروی راننده و اتومبیل در یک تعادل منطقی باشند، یک رانندگی معمولی در جریان است. اما اگر برای اتومبیل یا راننده شرایط خاصی پیش بیاید، مثلا بنزین اتومبیل تمام شود، غریزه خاموش شدن اتومبیل به نیروی راننده غلبه کرده و اتومبیل متوقف می شود. به همین دلیل است که وقتی غریزه انسان احساس خواب آلودگی، گرسنگی و یا تشنگی شدید می کند، غلبه کردن بر آن دشوار می شود و آنگاه روح تسلیم غریزه می شود. روح برای کنترل بدن علاوه بر رویارویی با سیستم فرماندهی مغز محدودیت‌های دیگه هم داره. مثلا اگر سیستم توجه از سلامت کافی برخوردار نباشه، امکان غلبه روح از بین میره. به عنوان مثال در حالت دلیریوم. در بسیاری از اختلالات متابولیکی ناشی از کاهش قند یا اکسیژن خون و یا تب شدید، حالتی به نام دلیریوم پیش می آید. در این حالت گرچه بیمار هوشیار است، اما روح وی کنترل سیستم توجه را از دست داده و فرد رفتارهای خارج از اختیار و اراده خود انجام می دهد. آقا میدونی الان کجا هستی؟ الان تو حافظیم. اسمتون چیه؟ اسم مریمه. اینو چی به دست من زدین؟ آروم باشین. اینو چیه؟ میگم اینو چیه؟ اینا رو بکنین. باشه. من باید برم نون بگیرم برم خونه. اینو باز کنین الان. باشه. پس از آنکه فرد سلامتی خود را بازیافت، از آنچه انجام داده خاطره‌ای در ذهن ندارد و یا فقط کابوسی مبهم به یاد می آورد. خیلی بد شد، خیلی. من که اصلا چیزی یادم نمیاد، ولی مثل این که میگن حرفای نامربوط زدم. محدودیت دیگه روح اینه که فقط قادر بر سیستم توجه ما اثر بذاره و بر روی هیچ کدوم از بخش‌های دیگه سیستم فرماندهی تأثیر مستقیمی نداره. و همین خاطر نمیتونه احساس گرسنگی یا خواب آلودگی رو از بین ببره. فقط میتونه توجه ما رو به چیزی جلب کنه تا برای مدت کوتاهی خواب آلودگی و گرسنگی رو از یاد ببریم. همچنین روح بر سیستم اجرایی نیز کنترلی ندارد. در نتیجه ما نمیتوانیم پس از دیدن یک تصویر ترسناک از تپش قلب، لرزش بدن و پریدگی رنگ خود جلوگیری کنیم و نیز نمیتوانیم حافظه خود را از خاطرات بد پاک کنیم. اما روح انسان میتواند تأثیری غیر مستقیم بر سیستم اجرایی بگذارد. مثلا میتواند سیستم توجه فردی که عزیز خود را از دست داده را به سوی دیگری هدایت کند تا به طور موقت افکار پریشان را از وی دور کرده و از افسردگی او پیشگیری کند. با این توصیف عمل روح عبارت است از
قدرت کنترل سیستم توجه، آن هم در محدوده‌ای معین. نکته بسیار مهم این که روح را نمیتوان توصیف کرد، چرا که روح عامل بی‌ضابطه است، اما میتوان عمل آن را توضیح داد. آیا میتوان در آزمایشات تجربی نشانی از روح پیدا کرد؟ دکتر رستگار آزمایش‌های گوناگونی انجام داده و به نتایج عجیب و شگفت‌انگیزی دست یافته است که همگی نظریه وی را تایید می‌کنند. او رد پایی محسوس از اثر روح بر مغز آدمی را یافته است. مغز انسان از 100 تا 200 میلیارد سلول عصبی یا نورون تشکیل شده. دانش پزشکی علیرغم همه پیشرفت‌هایی که داشته هنوز نتونسته به سازوکار دقیق همه ارتباط‌های سلولی پی ببره. اغلب اطلاعات ما از کارکرد مغز از امواجی به دست اومده که از کارکرد یک سلول یا مجموعه کوچکی از این سلول‌ها حاصل میشه. تعداد ارتباط‌های سلولی در مغز یک انسان حتی از تعداد تمامی ستارگان و سیارات همه کهکشان‌های کشف شده عالم بیشتر است. صدها میلیارد نورون یا سلول عصبی، هر یک با هزاران ارتباط، با نظم و هماهنگی شگفت‌انگیز در کنار یکدیگر کار می‌کنند. همانطور که این صیادان برای هماهنگی دست‌های خود سرود می‌خوانند و یا سربازان برای هماهنگی گام‌های خود مارش نظامی می‌نوازند. نورون‌ها یا همان سلول‌های مغزی نیز امواجی هماهنگ ایجاد می‌کنند که در سراسر مغز جریان می‌یابد و به وسیله حسگرهای الکتریکی از روی پوست سر قابل ثبت می‌باشند. این امواج را می‌توان به 4 گروه به نام امواج بتا، آلفا، تتا و دلتا تقسیم کرد. خصوصیات موج آلفا از همه شگفت‌انگیزتر است. امواج آلفا به امواج آرامش مشهورند. زمانی که چشمهایتان را می‌بندید و سعی می‌کنید به ذهن خود آرامش دهید، موج آلفا به حد اکثر خود می‌رسد. اما در سال 1974 دانشمندی به نام آرمسترانگ آزمایشی انجام داد که سوالات بی پاسخی را ایجاد کرد. او دریافت که پس از یک بیخوابی طولانی در اثر فعالیت ذهنی، یعنی زمانی که داوطلبین آرامش سلول‌های مغزی خود را برهم می‌زنند، به جای آنکه امواج آلفایشان کاهش یابد، افزایش پیدا می‌کنند. این غیر قابل انتظار بود. از آن جالب‌تر اینکه هنگامی که چشمشان را می‌بستند، موج آلفا کم و وقتی که باز نگاه می‌داشتند، این موج زیاد می‌شد. چگونه ممکن است موجی در یک وضعیت مغزی در زمان آرامش و در وضعیت دیگر در زمان فعالیت افزایش یابد؟ آرمسترانگ اینطور نتیجه گرفت که اگر فرد دچار بیخوابی طولانی مدت باشه، رفتار امواج آلفای مغز او دقیقاً برعکس یک فرد عادی میشه. یعنی به جای اینکه این موج در زمان آرامش زیاد بشه، در زمان فعالیت مغزی زیاد میشه. و این نکته عجیبیه که تا به امروز پاسخ مشخصی به اون داده نشده. اما جالب اینجاست که این نکته عجیب دقیقاً با نظریه دکتر رستگار در مورد تأثیر روح هماهنگه. بر اساس این نظریه موج آلفا شاخصه مکانیزم غلبه یا نشانه عملکرد روح بر سیستم توجهه. به همین دلیله که من امروز داوطلب شدم تا آزمایش‌های دکتر رستگار رو انجام بدم. او برای کشف رد پای روح 3 آزمایش متفاوت را انجام داده است. آزمایش اول زمانی انجام می شود که روح تلاش می کند تا بر تأثیرگذاری ساختار مشبک روی سیستم توجه مغز غلبه کند. ما داریم با کمک دستگاه EEG از داوطلب در ضمن انجام تکالیف توجه نوار مغز تهیه می‌کنیم. ساختار مشبک تنظیم کننده مقدار فعالیت مغز، یعنی سطح هوشیاری یا خواب آلودگی فرد و جزئی از سیستم فرماندهی مغز است.
بنابراین آزمایش باید در ساعتی پس از نیمه شب انجام شود، درست در زمانی که مغز به شدت به خواب احتیاج دارد. یادم به شب امتحان افتاده، به شدت خوابم میاد. اما داوطلبین باید به صورت ارادی بر خواب آلودگی خود غلبه کرده و تکالیف مشخصی به نام تکالیف توجه را انجام دهند. دیگه نمیتونم تمرکز کنم، دارم از بیخوابی میمیرم، ولی باید تکالیفم انجام بدم. تکالیف توجه تستایی هستند که برای انجامش فرد به توجه بسیار دقیق چشمی یا گوشی نیاز داره. اون داره تلاش خودش رو میکنه تا سطح هوشیاری خودش رو بالا نگه داره و موفق هم شده، چون اگر هوشیار نبود نمیتونست تست‌ها رو درست انجام بده. ولی نکته عجیب اینجاست که برخلاف حالت هوشیاری میبینیم که موج آلفا در ضمن انجام تست‌های توجه بیشتر میشه. راستش یه خورده کلافم و اصلا احساس راحتی نمی کنم. اصلا دوست دارم هرچی زودتر این شرایط تموم بشه. حالا نوبت به تفسیر نمودارهایی رسیده است که از این آزمایش به دست آمده است. این نمودار نمونه ای از نوار مغز داوطلبین است که نشان می‌دهد در زمانی که داوطلب توجه دقیق می‌کند، امواج آلفای مغز وی بسیار بیشتر از زمانی است که در حال استراحت است. در واقع این داده نشون میدن که هر وقت داوطلب تلاش میکنه تا بر خواب آلودگی یا وضعیت ساختار مشبک مغز خودش غلبه کنه و توجهش رو به حل تست معطوف کنه، سطح آلفای مغز اون بالا میره. در حالی که اغلب دانشمندان معتقدن موج آلفا موج آرامش مغزه و زمانی تولید میشه که فرد هیچ فعالیت ذهنی انجام نمیده، ولی الان ما شاهد این هستیم که این دیدگاه نقض میشه. این منحنی مربوط به تغییرات کلی آلفا در طول شب است و منحنی دیگر تعداد خوابهای لحظه‌ای یا میکروسلیپ ها. هرچه تعداد خوابهای لحظه‌ای بیشتر باشند، شدت خواب آلودگی فرد بیشتر است. هرچقدر زمان می‌گذرد، خوابهای لحظه‌ای داوطلب افزایش می‌یابند. به همین خاطر او مقاومت و کوشش بیشتری می‌کند تا توان ذهنی خود را برای پاسخ دادن به سوالات ثابت نگاه دارد. این مقاومت در برابر خواب همراه می‌شود با افزایش امواج آلفا. هرچقدر زمان می‌گذرد، خوابهای لحظه‌ای داوطلب افزایش می‌یابند. این آزمایش نشان می‌دهد که هرچقدر کوشش فرد برای غلبه بر خواب آلودگی خود بیشتر شود، سطح موج آلفا نیز به همان نسبت افزایش پیدا می‌کند. پس می‌توان نتیجه گرفت که امواج آلفا حاصل فعال شدن مکانیزم غلبه در سیستم توجه هستند. مکانیزمی که حاصل رقابت روح و سیستم فرماندهی مغز برای کنترل سیستم توجه است. و جالب آنجاست که در هنگام دادن پاسخهای صحیح، موج آلفا بیشتر از پاسخهای غلط بوده است. پس آلفا نشانه کمکاری فرد نیست، بلکه نشانه تلاش و تمرکز بیشتر بوده است. هنوز برای نتیجه گیری زوده. قراره چند تا آزمایش دیگه روی من انجام بدن. خدا به داد من برسه. آزمایش دوم دقیقاً برعکس آزمایش نخست است. یعنی داوطلب کاملا هوشیار و سرحال است و خواب کافی داشته است. حالا او باید بر هوشیاری خود غلبه کرده و تلاش کند که به خواب فرو برود. شما خوب تکیه بدید، برای که باید خودتون رو به خواب بزنید. این کلاه رو مثل همون دیروز ما به سرتون میذاریم. این آزمایش توسط محققین زیادی انجام شده. وقتی داوطلب کاملا سرحال سعی میکنه خودش رو در خرسه یا خواب فرو ببره،
امواج بتا به امواج آلفا تغییر میکنه. درسته که نتیجه این آزمایش با نظرهای رایج در مورد رابطه آرامش و امواج آلفا منطبقه، اما نباید فراموش کنیم که این بار هم دوباره فرایند غلبه در سیستم توجه اتفاق افتاده. یعنی اینکه مغز به طور طبیعی دوست نداره بخوابه، اما اراده داوطلب سعی میکنه همه افکار رو از ذهن خودش دور کنه و بر سیستم توجه غلبه کنه تا بتونه به خواب یا خلسه فرو بره. پس یک بار دیگر وابستگی امواج آلفا با مکانیزم غلبه نشان داده می شود. از این دو آزمایش میتونیم نتیجه بگیریم که امواج آلفا با آرامش مغز مربوط نیست، بلکه به تلاش آدمی برای غلبه بر وضعیت مغز خودش مربوطه، چه در وضعیت خواب‌آلودگی چه در وضعیت بیداری. این که آزمایش خوبی بود. امیدوارم بعدی هم همینطوری باشه. این دو آزمایش در مورد غلبه روح بر ساختار مشبک بود، چون خواب و هوشیاری تحت کنترل این ساختار می باشند. اما سومین آزمایش ارتباطی با سطح هوشیاری ندارند، بلکه به گونه‌ای طراحی شده که موقعیتی برای مقابله روح با غرایز ایجاد کنند. در واقع می‌خواهیم ببینیم هنگام که روح و سیستم لیمبیک برای کنترل سیستم توجه درگیر می‌شوند چه اثری بر امواج مغزی دارد. ما از داوطلب می‌خوایم تا به مدت 3 ساعت تست توجه بزنه. بدیهیه که انسان به صورت غریزی دوست نداره در چنین موقعیت سختی قرار بگیره، اما به زودی کار داوطلب سخت‌تر هم میشه. سطح امواج آلفا در انتهای 3 ساعتی که تست انجام می شود بیشتر از زمان آغاز تست است. روشن است هرچه فرد خسته تر باشد، انگیزه او برای انجام تست کمتر می شود. در نتیجه روح باید توان بیشتری به کار گیرد تا بتواند سیستم توجه را کنترل کرده و تمرکز فرد بر آزمون را حفظ نماید. خب داوطلب ما حالا باید جریمه هم بده. در ازای هر جواب غلط چند بار باید همون تست انجام بده. همه ما از جریمه شدن بیزاریم. در نتیجه روح باید بر غریزه گریز از جریمه غلبه کنه. سطح موج آلفا در زمان انجام جریمه ها بیشتر از هنگامی است که تست های عادی انجام می شود. بدیهی است که هر چقدر انگیزه فرد برای انجام کار کمتر باشد، روح باید توان بیشتری برای غلبه بر سیستم لیمبیک مغز صرف کند تا تست ها را درست انجام دهد. از بررسی نتایج این دو گروه از آزمایشات میتوان 2 نتیجه مهم گرفت. 2 آزمایش قبلی ابزاری بودند برای سنجش اثر کنترل روح بر سیستم توجه در رقابت با ساختار مشبک. اما این 2 آزمایش جدید ابزاری هستند برای سنجش اثر کنترل روح بر سیستم توجه در رقابت با سیستم لیمبیک. در کارهایی همچون یوگا، زن، مدیتیشن، فعالیت‌های ذهنی و هنری که فرد اراده می‌کند تا بر وضعیت موجود مغز خود غلبه کرده و آن را کنترل نماید، موج آلفا موج غالب مغز میباشد. و شگفت‌انگیزتر آنکه در زمانهایی که کنترل اراده از دست انسان خارج می‌شود، امواج آلفا نیز ناپدید می‌شود. زمانهایی مانند ترس شدید، خشم و عصبانیت شدید، خواب عمیق، مصرف الکل و مواد مخدر، بیهوشی، دلریوم، هذیان، اغما و البته مرگ. موج آلفا در ابتدای خواب و زمانی که فرد هنوز هوشیاری خود را به طور کامل از دست نداده وجود دارد. اما به محض فرو رفتن به عمق خواب این موج از بین می رود. حتی در آن فاز خواب که رویا می بینیم و مغز بسیار فعال است، هیچ گونه موج آلفا وجود ندارد. ما در ضمن خواب مکانیزم غلبه نداریم، چون در این حالت اراده ای نداریم. به همین خاطر هم موج آلفا وجود نداره.
اغلب فرهنگ ها از دیرباز بر این اعتقاد بودند که در هنگام خواب روح انسان از بدن جدا می شود. بر اساس نظریه دکتر رستگار این امر می تواند یک تعبیر از حقیقتی در مورد کارکرد روان انسان باشد. در حقیقت در زمان خواب سیستم توجه در وضعیتی قرار دارد که روح نمیتواند بر آن اثر بگذارد. درست مثل این تلویزیون که وقتی خاموشه فشردن کلیدهای این کنترل هیچ تأثیری روش نداره. اما شنیدن یک صدای بلند مثل فشردن این کلید عمل میکنه. ما رو از خواب بیدار میکنه. اون وقته که روح کنترل سیستم توجه رو به دست میگیره. به همین خاطر موج آلفا رو دانشمندان موج هوشیاری و خودآگاهی نام نهادند. این بدان معناست که هر وقت موج آلفا وجود داشته باشه فرد هوشیاره. اما برعکس این پدیده صادق نیست. یعنی اینکه فرد میتونه در عین هوشیاری کامل اراده‌ای برای کنترل سیستم توجه خودش به خرج نده و در نتیجه امواج آلفا تولید نشه. وقتی که نظر ما به این تابلو نقاشی جلب میشه، در عین هوشیاری کامل امواج آلفا تولید نمیشن. اما وقتی فرد خودش رو موظف میکنه که طی مدت زمانی طولانی به این تابلو خیره بشه، امواج آلفا تولید میشن و افزایش پیدا میکنن. این نشون میده که آلفا نشانه هوشیاری نیست، بلکه نشانه مکانیزم غلبه است که فقط در هوشیاری میتونه اتفاق بیفته. اما هنوز یک سوال بزرگ باقی مانده است. چرا در مغز حیوانات نیز موج آلفا وجود دارد؟ و اگر باور داشته باشیم که روح فقط در انسان حلول کرده است، این پدیده چگونه قابل توجیه است؟ مکانیزم غلبه و ایجاد موج آلفا در حیوانات هم وجود داره، اما در اونا این مکانیزم کاملا متفاوته و ایجاد موج آلفا به علت درگیری روح و غرایز نیست، بلکه حاصل درگیری بین دو قسمت از سیستم فرماندهی مغزه، درگیری بین سیستم لیمبیک و ساختار مشبک. علاوه بر مکانیزم غلبه میان روح و دو بخش از سیستم فرماندهی، تقابل دیگری نیز میان خود این بخش ها وجود دارد. تقابلی میان توجه کلی و توجه اختصاصی. زمانی که یک حیوان در حال خوردن غذاست، غریزه او که در سیستم لیمبیک تعبیه شده تمایل دارد که به لحظات لذت بخش خوردن ادامه دهد. اما اگر در این لحظه صدای شدید شنیده شود، ساختار مشبک با دیدن این غریزه مقابله کرده و حیوان ناگهان فرار می کند. تنها در این شرایط است که موج آلفا در حیوانات مشاهده می شود. مکانیزم رو در رویی دو بخش از سیستم فرماندهی میان انسان و حیوان مشترک است، اما غلبه اراده بر هر دو بخش تنها مختص آدمیان است. پس شاید بتوان گفت که میلیون ها سال تکامل ساختار رقابتی میان دو بخش مستقیم فرماندهی را ایجاد کرده است. اما در حدود 50,000 سال قبل عاملی جدید پا به این بستر مناسب گذاشته تا نیروی اراده را به آدمی هدیه دهد. این یافته‌های جدید تفکر سنتی میان دانشمندان علوم تجربی را به شدت به چالش می‌کشد، چرا که آنها معتقدند انسان با دیگر جانوران هیچ تفاوت اساسی ندارد جز آنکه مغز او قدری تکامل یافته تر است. اگه نگاهی دقیق‌تر به ساختار مغز و آنچه تاکنون در مورد این اندام پیچیده کشف شده بندازیم، به طرز شگفت‌انگیزی متوجه میشیم نظریه تقابل روح با مغز با یافته‌های دانشمندان منطبقه. مرکز و کنترل کننده سیستم توجه انسان درست در این قسمت قرار داره. بخشی به نام تالاموس. بخشی به نام تالاموس که از چندین هسته مختلف تشکیل شده که در اثر هماهنگی اونها با هم مکانیزم توجه انسان شکل میگیره. هسته‌های تالاموس به 3 دسته تقسیم میشوند: هسته‌های اختصاصی، هسته‌های غیر اختصاصی
و هسته مشبک. عمل هسته‌های اختصاصی توجه ویژه است. این هسته‌ها مانند دروازه‌هایی هستند که محرک‌ها از طریق آنها به قسمت‌های معینی از قشر خاکستری وارد می‌شوند تا مورد پردازش قرار گیرند. اما هسته‌های غیر اختصاصی تنظیم کننده سطح فعالیت کلی مغز می‌باشند. آنها باعث خواب، بیداری، برانگیختگی و اضطراب می‌شوند. هسته مشبک کنترل کننده دو بخش دیگر می باشد. اگر هسته‌های اختصاصی و غیر اختصاصی را دروازه ورود پیام ها به قشر خاکستری بدانیم، این هسته در واقع نقش دروازه‌بان را بازی می کند. در نتیجه این هسته مشبک است که انتخاب می کند کدام پیام از تالاموس عبور کرده و به قشر خاکستری برود. با کمک این بخش است که ما می توانیم از میان ده‌ها صدای گوناگون در یک محیط شلوغ صدای مورد نظر خود را انتخاب کرده و به آن توجه کنیم. هسته مشبک نیز خود از سیستم فرماندهی دستور می‌گیرد که به کدام محرک‌ها اجازه عبور از هسته‌های اختصاصی را بدهد و کدام یک را حذف نماید. چنانچه نظریه دکتر رستگار صحیح باشد، روح دقیقاً باید بر روی عملکرد هسته مشبک به عنوان دروازه‌بان سیستم توجه اثر کند. یعنی یک دروازه‌بان که از دو فرمانده دستور می‌گیرد. از یک سو سیستم فرماندهی و سوی دیگر روح. هسته‌های اختصاصی تالاموس یا همان دروازه‌های ورود محرک‌ها به قشر خاکستری شبیه به یک تقاطع در خیابان می‌باشند. چراغ راهنمایی این تقاطع که کنترل عبور و مرور را بر عهده دارد، هسته مشبک است. سیستم فرماندهی نقش پلیس راهنمایی را دارد که از طریق کنترل هسته مشبک در هر زمان فقط به گروه خاصی از محرک‌ها اجازه عبور می‌دهد. اما اگر پلیس دیگری در کار او دخالت کند، می‌تواند نظم کار او را برهم زند. پلیس دوم روح است که رفتاری بی‌ضابطه دارد. اما در نهایت هر کدام که در کنترل هسته مشبک، یعنی روشن کردن کلید چراغ راهنمایی، بر دیگری غلبه کند، میتواند محرک‌های مورد نظر خود را از تقاطع تالاموس عبور دهد. پیشتر دیدیم که بر اساس نظریه دکتر رستگار، موج آلفا شاخصه مکانیزم غلبه روح بر مغز انسان است. دانشمندان منبع پیدایش موج آلفا در مغز انسان را کشف کردند. نکته بسیار هیجان انگیز آن است که این امواج درست از هسته‌های مشبک در تالاموس تولید و تنظیم می شوند. یعنی همان نقطه‌ای که مطابق نظریه دکتر رستگار محل تلاقی روح با سیستم فرماندهی مغز است. اما گاهی اوقات ساختار مشبک در ساقه مغز تمامی سیستم را خاموش می کند. در نتیجه کنترل سیستم فرماندهی و روح هر دو قطع می شوند و دیگر امواج آلفا تولید نمی شوند. درست مانند آنکه فردی برق 4 راه را قطع کند و چراغ راهنمایی کاملا خاموش شوند. آنگاه است که انسان هوشیاری خود را از دست می دهد و یا به خواب می رود. اگر ما این الگوی جدید رو در مورد کارکرد سیستم توجه مغز بپذیریم، میتونیم بسیاری از سوالات دانش روانشناسی که تا به امروز بی پاسخ موندن رو جواب بدیم. به عنوان مثال این سوال که چرا تصویرسازی ذهنی یا ایمیجینیشن مخصوص انسان است. در فرایند کنترل سیستم توجه، روح فقط موجب انتخاب محرک‌های خارجی نمی شود، بلکه می تواند توجه را به اطلاعات موجود در حافظه نیز معطوف کرده و آنچه را که مایل است در ذهن زنده کند. به عبارت دیگر روح می تواند به صورت انتخابی محرک‌هایی را چه از خارج و چه از داخل وارد ذهن نماید. این همان قدرت تصویرسازی است، قدرتی که به ما اجازه می دهد تئاتری را که دوست داریم درون ذهن خود صحنه آرایی کنیم. در واقع انسان برخلاف دیگر حیوانات همزمان در 2 صحنه بازی می کند.
یک صحنه همان جهان واقعی است و صحنه دیگر جهانی است خود ساخته در درون ذهن آدمی. از این رو ما تنها موجوداتی هستیم که می توانیم تصاویر، صداها و خاطرات خود را به صورت ارادی از بایگانی حافظه انتخاب کرده به ذهن بیاوریم. ما می توانیم با کمک این تصاویر در ذهن دنیای مجازی برای خود بسازیم و در آن زندگی کنیم. می توانیم از ترکیب این تصاویر دنیایی بهتر و زندگی شیرین‌تری برای خود تصور کرده و آرزوهای خاص خود را داشته باشیم. اما برخی اوقات آرزوها باعث برخورد دو جهان حقیقی و مجازی با یکدیگر شده فرد، اجتماع و طبیعت را دچار مشکل می کنند. بیشتر مصیبت‌های انسان ناشی از این پدیده است. این آرزوها یا توهمات انسان هاست که باعث بروز بسیاری از مشکلات روانی، درگیری‌های اجتماعی و تخریب محیط زیست می‌گردند. پذیرش این نظریه میتونه نگرش جدیدی در زمینه علوم انسانی به ما بده. من اینجا فقط به دو مورد کلیدی اشاره میکنم. اولین موضوع مفهوم خویشتنه، یعنی همون من، سلف یا نفس. حتما همه ما بارها به این فکر کردیم که من کی هستم؟ اصلا من یعنی چه؟ ماهیت من چیه؟ من که هستم؟ عمیق‌ترین و بی جوابترین سؤال بشری. اما شاید زمانی بتوانیم مفهوم من را درک کنیم که ذهن سالم خود را با بیماران شیزوفرنی مقایسه کنیم. آنها افکاری دارند که گمان می‌کنند مال خودشان نیست. عواملی مرموز مانند سیستم‌های اطلاعاتی، بیگانگان فضایی یا فرد دیگری را عامل اندیشه‌های خود می‌دانند. خیال می‌کنند به صورتی مرموز ذهن آنها کنترل می‌شود. استقلال و هویت فردیشان را از دست داده، دیگر خودشان نیستند و دیگر من ندارند. این امر در واقع به علت اختلال در کنترل ارادی سیستم توجه رخ می‌دهد. از بررسی مشکل این بیماران می‌توان نتیجه گرفت که من حاصل قدرت کنترل ارادی سیستم توجه و در نهایت ذهن است. هر فردی قدرت کنترل سیستم توجه خود را در دست دارد. لذا من هویت فردی مستقلی دارم. هنگامی که این قدرت از دست برود دیگر من وجود ندارد. هنگامی که من وجود نداشت فرد خود را مسئول افکار و رفتار خود ندانسته دیگران را مسئول می‌دانند. سوال دومی که وسیله این نظریه پاسخ داده میشه راز خودآگاهیه. چگونه ما میتونیم خودمون رو بشناسیم و از وقایع دنیای درون و بیرون خودمون آگاه باشیم؟ در این مورد بد نیست بیماران دیگری مطالعه کنیم که مبتلا به بلایندسایت یا کوربین هستند. بیماران مبتلا به کوربینی از نظر خودشون کاملا نابینا هستند، اما در کارهای روزمره نه به عصای سپید احتیاج دارن و نه به کمک دیگرون. در واقع اونها محیط پیرامون خودشون رو میبینن، اما از چیزی که میبینن آگاه نیستن. اگه از اونا بپرسیم که پس چجوری کارهای روزانه خودتون رو بدون مشکل انجام میدین، اونها در جواب میگن نمیدونم، شاید شانسی. کورتکس بینایی در افراد کوربین آسیب دیده و از بین رفته. به همین خاطر مغز اونها برای بینایی از قسمت‌های زیر قشری استفاده می‌کنند. اگرچه قدرت دید این مناطق کمتر از کورتکس بینایی، اما به هر حال در رفع نیازهای اولیه کفایت می‌کنه. دیدن به وسیله مناطق زیر قشری برخلاف دیدن به وسیله قشر بینایی عملی خودآگاه نیست، چون قشر بینایی با تالاموس یا همان مرکز سیستم توجه در ارتباط است. بنابراین روح میتواند فعالیت آن را کنترل کند. در نتیجه از طرفی فرد میتواند با اراده خود به محرک خاصی در محیط توجه کند و از طرف دیگر هرگاه که نیاز داشت تصویر آن را در ذهن خود زنده کند. در واقع زنده کردن ارادی محرک ها در ذهن همان خودآگاهی نسبت به آنهاست. اما مناطق زیر قشری با سیستم توجه در ارتباط نیستند و روح در کنترل فعالیت آنها نقشی ندارد. در نتیجه افراد کوربین قادر به زنده کردن تصاویر محرک هایی که
دیده‌اند نیستند. به همین دلیل هنگامی که از آنها پرسیده می شود که چه دیده‌اند میگویند هیچ. لذا می توان گفت که خودآگاهی عبارت است از قدرت زنده کردن یا اشراف بر اطلاعاتی که در قشر خاکستری قرار دارند، امری که نتیجه عمل روح می باشد. ما از جهان درون و جهان بیرون خود آگاهیم، چرا که قدرت زنده کردن اطلاعات مربوط به آنها را در ذهن خود داریم. نکته عجیب اینجاست که بر اساس این نظریه جدید قدرت روح انسان فقط منحصر به کنترل سیستم توجهه و برخلاف باور عمومی که در مورد روح وجود داره، خصوصیات عالی انسان از جمله غرایز اجتماعی مانند عشق ورزیدن، علاقه مادر نسبت به فرزند یا احساسات روحانی و عرفانی از روح سرچشمه نمیگیره، بلکه اونها هم کاملا جسمی هستن. تمام احساسات و ادراکات ما حاصل عملکرد مغز ماست. از این بالاتر حتی احساس اراده کردن هم یک پدیده جسمیه. این مسئله یه خورده عجیبه. از طرفی دکتر رستگار سعی داره تا ثابت کنه که اراده حاصل عملکرد روحه و از طرف دیگه دقیقاً برعکس. باور داره که احساسات ما جسمیان. یه خورده گیج کننده است. دکتر رستگار برای اثبات این ادعا آزمایش دیگری را ترتیب می‌دهد. او این حلقه های مغناطیسی را که به کوئل TMS معروفند به یک نیمه از مغز داوطلب، مثلا نیمه سمت چپ، نزدیک می‌کند. از طریق اون ما میتونیم مغز شما رو تحریک کنیم. نه ترسی، چیز خاصه. او ناحیه حرکتی مغز وی را تحریک می‌کند. در طرف مقابل بدن داوطلب یعنی نیمه راست حرکتی غیر ارادی دیده می شود. او یک بار دیگر این آزمایش را تکرار می کند، اما این بار قدرت مغناطیسی آن را کاهش می دهد. دیگر حرکتی در بدن مشاهده نمی شود، اما داوطلب احساس عجیبی دارد. خیلی عجیب بود. احساس میکردم که خودم دارم اراده میکنم دستم رو تکون بدم، گرچه هنوز تکون نداده بودم. به این حالت احساس اراده به انجام کار یا ارج تو موو میگن. این احساس مربوط به مغز ماست و ما هیچ ادراکی از تصمیم روح خودمون نداریم. عجب. من هیچ درک درستی از مغناطیس درون این حلقه ها نداشتم و فقط یک اراده مرموز رو حس میکردم. این خیلی گیج کننده است. یعنی چیزی در مغز من وجود داره که من نمیتونم سر از کارش در بیارم و نمیتونم کاراشو پیش بینی کنم. به نظر میرسه درست‌ترین درکی که میتونیم از روح داشته باشیم همین غیر قابل پیش بینی بودن و غیر قابل درک بودنه. چون روح یک عامل بی‌ضابطه است. روح فقط یک اراده برای کنترل سیستم توجهه. هیچ ضابطه‌ای برای شناخت این اراده وجود نداره. اما بعد از اینکه این اراده بر سیستم توجه اثر گذاشت، تمامی جریانات مادی ناشی از اون ضابطه‌مند و قابل شناخت هستند. همونطوری که در مورد تصویرسازی و خودآگاهی دیدیم. حالا سوال اینه که من کیم؟ یه آدم کنجکاو، یه داوطلب آزمایشات روانی، یه بازیگر و یا مجری یه فیلم مستند؟ پاسخ اینه که هیچ کدوم. چه میدونم و شایدم همه اونا. من یک انسانم. یک انسان که هر لحظه در حال تغییره. رفتار تمامی اجزای طبیعت بر اساس ضابطه است و قوام طبیعت نتیجه ضابطه‌مند بودن رفتار هاست. اگر الکترون ها آزادی داشته و تصمیم بگیرند، برخلاف سرشت خود عمل کرده و بار مثبت داشته باشند، کل نظام هستی فرو می پاشد. اگر انزیم های حیاتی کاری غیر از وظیفه همیشگی خود انجام دهند، حیات نابود خواهد شد. و اگر حیوانات یک اکوسیستم تغییر ناگهانی در رفتار خود ایجاد کنند، مثلا شیر به گیاهخواری و گوزن به شکار مشغول شود، آن اکوسیستم به فساد دچار شده و به زوال خواهد رفت. دانش ما به حدی رسیده است که به خوبی می‌دانیم انسان تنها موجودی است که در طبیعت فساد می‌کند. انسان تنها جانوری است که می‌سازد و آباد می‌کند، اما در عین حال طبیعت و دریاها را آلوده می‌کند و اکوسیستم‌های حیاتی را به تباهی می‌کشاند. این است قدرت شگفت‌انگیز پدیده ناپیدا
که روی سلولهای بخشی از مغز جانوری دو پا اثری نامحسوس با نتایج بزرگ می‌گذارد و به کلام قرآن انسان را کن فیکون می‌کند. روح ناآرام انسان